Hey guys, good morning, good noon, good afternoon, good evening, good night. I don't know that when you watch this video. به نام یاد خدا شما رو خوش آمدید میگم به درس بخش 150 most common English words و درس سوم هستیم از شماره 30 تا 45. امروز 15 لغت جدید مطالعه خواهد کردیم همراه با example. Number one. Life means زندگی. It's such a wonderful life. یک زندگی خیلی عالی است. Child. نمیخوانیم child. میگیم child. به قسمی که پیش اشاره کردیم که شما یک آهنگ یک ریتم افزود بکنین. Child means طفل. She has a cute child. او یک طفله زیبا دارد یا قندول دارد یا ناز دارد که با شما استفاده میکنیم. کیس به قضیه استفاده میشه، به مورد استفاده میشه، به یک مشکل استفاده میشه. مثل که ما شما از افغانستان بیرون میگیم من یک کیس دارم، به این معنا که من یک مورد را ثبت کردیم، یک قضیه را ثبت کردیم به خود، همچی استفاده میشه. He has a case right now. او حالا فعلا یک قضیه دارد، یک کیس دارد. Case closed. Point. نمیگیم point has two meaning. دو معنا دارد. یک معنیش نقطه است، dot یا full stop که ما شما میگیمش، و معنی دیگه point در expression است که point معنا میده موضوع. مثل که ما شما اینجا اگزمپل داریم What's your point means موضوع تو چیز، یا به اصطلاح نظر تو چیز. What's your point viewpoint هم برش میگن. لغت گروپ که گروپ در فارسی معنا میده گروپ یا مجموعی از افراد، It's a great group. یا گروپ خیلی عالی است. Gate means گرفتن. لغتی از قبلش خوانده بودیم ما شما give means دادن. Get means گرفتن. Example: Would you get a cup of coffee? آیا میشه شما یک پیاله قهوه بگیرین؟ لغت بعدی ما است No means فهمیدن. No. یکی داریم No که است نخیر. Yes, No means فهمیدن. I know you. من شما را میشناسم. No فهمیدن یا شناختن دیگه. لغت بعدی Use استفاده کردن معنا میدهد. I use Samsung mobile. من موبایل Samsung استفاده میکنم. لغت بعدیش است Find means دریافتن یا پیدا کردن. Example: I find you. من شما را پیدا خواهم کرد یا من شما را پیدا میکنم، که زمان حال ساده است. So I find you. Tell means گفتن. Let me tell you something. اجازه بده برات بعضی چیزها را بگویم. و همچنان بعض اوقات let me را میخوانن let me tell you something. اجازه بده برات چند موضوع را بگویم. مثل let me tell you something. Ask means سوال کردن یا پرسیدن. همچنان معنای دیگه ask است خواهش کردن. I ask you to help me. به این معنی است من از تو سوال میکنم، به این معنی که من ازت میخوایم، خواهش میکنم مرا کمک کنی. Ask معنی به پرسیدنم. اگزمپل اینجا داریم Can I ask you something؟ میشه از شما یک چیزی بپرسم، یک چیزی با سوال بکنم. لغت بعدی ما است Work. دوستا Work نیست، Work. قسمی که شما دارین Was a Were. شما اگر داخل Were یک که بیتن اونو قسم بخوانین work means کار. Example: I work really hard. من واقعا سخت کار میکنم، سخت زحمت میکشم. لغت بعدی ما seem means seem به نظر رسیدن، معلوم شدن، مثل look like واری است. Example: Susan seems happy. Susan خوش معلوم میشود، خوش به نظر می رسد. لغت بعدی ما است feel means احساس کردن. Feelness. Feel احساس کردن.
I'm feeling well right now. ما حالا احساس خوب میکنم یا احساس خوب دارم. Feel. لغت اخیر ما است. حرف تی آر که میاد ما کمک صدای چهره میکشیم. نمیگیم try. میگیم try. Try. I wanna try new things. میخواییم چیزای جدید امتحان کنم. میشه شما بگین I wanna try new things. ایدم شما به قسمی که از پیش گفته بودیم میخوانیم wanna به شکل عامیانه روان fluent. ایدم میشه بگیم new. ایشم things. I wanna try new things. میخواییم چیزای جدید امتحان بکنم. خب دوستا درس از لغت 15 از لغت 30 تا به 45 ما با پایان رسید که درس 3 ما بود. So dear, thanks for joining me in this lesson. Wish you best and I'm looking forward for your more suggestions and comments in below. Thanks.